تا امروز در مورد فیزیک و فضا و دانش‌های مختلف زیاد صحبت کردیم. اما یه علمی هست که نقطه اتصال همه ایناست، ریاضی. زبانی که جهان هستی باهاش نوشته شده. امروز میخوام با داستان جالب ریاضیات نظرتون رو نسبت به این علم شیرین عوض کنم. این کار رو با دنبال کردن مسیر پیشرفت چند هزار سالمون انجام میدیم. از تیکه چوب‌های ساده برای شمارش تا معادلات پیچیده‌ای که دنیای ما رو توصیف میکنن. منبع این ویدیو هم تحقیقات پروفسور مارکوس دوساتوی، ریاضیدان دانشگاه آکسفورد. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در زمینه ساخت انواع سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن، از ساعت‌های هوشمند تا ربات‌ها، اندام‌های مصنوعی و ابزار پزشکی، کاوشگرای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. تلاش برای پیدا کردن غذا و زندگی تو محیط مناسب باعث شده بود انسان‌های اولیه دائما در حال جابجایی باشن. اما از حدود 10-15 هزار سال پیش کم کم این زندگی کوچ‌نشینی رو رها کردن. توی نقطه مناسب ساکن شدن و شروع کردن به کشاورزی و دامداری. زمین‌های حاصلخیز اطراف رود نیل برای این کار یه بهشت واقعی بود. تقریباً 6000 سال قبل از میلاد یا در واقع 8000 سال پیش یکی از قدیمی‌ترین تمدن‌ها اینجا شکل گرفت. تمدن مصر باستان. اتفاق خیلی مهمی که اینا باهاش روبرو بودن طغیان‌های دوره‌ای رود نیل بود. هر بهار افزایش بارش‌ها تو رشته‌کوه‌های آفریقا حجم آب رود نیل رو بالا می‌برد و زمینای کشاورزی اطرافش رو سیراب می‌کرد. بنابراین مصری‌ها دوره‌های زمانی بین این طغیان‌ها رو ثبت می‌کردن تا بتونن این آب زندگی بخش که هر چند وقت یه بار از راه می‌رسید و مدیریت کنن. با رشد این تمدن کم کم لازم شد مقدار محصولات کشاورزی رو محاسبه کنن برای تعیین مالیات. غیر از این طغیان‌های نیل باعث میشد خیلی از زمین‌ها زیر آب برن و بعد از اینکه فروکش می‌کرد مرز بین زمین‌ها از بین رفته بود. برای همین نیاز به اندازه‌گیری روز به روز بیشتر میشد. مصری‌ها برای این کار از بدن خودشون استفاده کردند. وجب به اندازه پهنای دست بود، زرع هم به اندازه فاصله نوک انگشت‌ها تا آرنج. نقش بردارای فرعون دائما مجبور بودن مساحت زمینای نامنظم رو حساب کنن. حل این مسائل کاربردی تبدیلشون کرد به اولین ریاضیدانای تاریخ. بعد از اختراع واحدایی مثل وجب و زرع، مهمترین چیزی که لازم داشتن پیدا کردن روشی برای ثبت این اندازه ها بود. اینجا هم دوباره از دستهای خودشون استفاده کردن. مبنای شمارششون تعداد انگشتای هر دو دست بود، یعنی 10 تا. این سیستم معروف به سیستم 10 یا دسیمال. برای نمایش عدد 1 از یک خط مستقیم استفاده می‌کردن، برای 2 از 2 تا خط، همینجوری تا عدد 9 که از 9 تا خط استفاده می‌شد. اعداد 10 و 100 و 1000 و 10000 و 100000 هم به ترتیب با علامت‌های استخوان پاشنه، طناب پیچ خورده، نیلوفر آبی، انگشت و قورباغه نشون داده می‌شد. برای نمایش 1 میلیون یا بیشتر هم از یه آدمی که دستاش رو به بالا بود استفاده می‌کردن. این اولین تلاشای ما برای کار با اعداد بود که مشکلات بزرگی داشت. درسته که عددی به بزرگی 1 میلیون رو میشد فقط با یه علامت نشون داد، ولی مثلا برای نمایش 999999 باید 54 تا از این علامت‌ها رو کنار هم میچیدن که اصلاً بهینه نبود. دلیلش اینه که این سیستم یه ایراد بزرگ داشت. ارزش مکانی براش تعریف نشده بود. تو روشی که ما امروز برای نمایش این عدد استفاده می‌کنیم، فقط چند تا علامت مشابه داریم که هر کدومشون ارزش مکانی متفاوتی دارن. با این حال با همین سیستم درب و داغون میتونستن کارهایی مثل ضرب و تقسیم انجام بدن و مساحت شکل‌های پیچیده رو حساب کنن. مصری‌ها از پاپیروس به عنوان کاغذ استفاده می‌کردند که از گیاه نی ساخته می‌شد و استحکام چندانی نداشت. بنابراین امروز تعداد خیلی کمی ازشون باقی مونده که ما از روی همین چند تا تونستیم روش انجام محاسبات ریاضیشون رو بفهمیم. تو خیلی از مسائلی هم که مطرح کردن از نون و آبجو صحبت شده، چون اون زمان حقوق کارگرها رو با اینا میدادن. در نتیجه سوالایی پیش می اومد که در مورد تقسیم یه مقدار مشخصی غذا بین یه تعدادی آدم بود. همینا باعث شد مصری‌ها خیلی زود کار با اعداد کسری هم یاد بگیرن.
به نظر میاد اوج ریاضیاتشون تو ساخت هرم‌ها ظاهر شد. مصری‌ها به تجربه فهمیده بودن که اگه با یه طناب گرهدار یه مثلث بسازن طوری که اضلاعش به ترتیب 3، 4 و 5 گره داشته باشه، یه زاویه 90 درجه به دست میاد. با این روش میتونستن تو ساخت اهرام مصر و تراشیدن سنگ‌های مختلف و تعیین مرز زمین‌های کشاورزی گوشه‌های 90 درجه ایجاد کنن. در واقع این شکل اولیه‌ای از قضیه فیثاغورس بود که تقریباً 2000 سال بعد اثبات شد. مصری‌ها بیشتر از هر چیزی در زمینه کار با اعداد و هندسه مهارت داشتن. هندسه یعنی دانش اندازه‌گیری طول و مساحت و حجم شکل‌های مختلف. اما نمیتونستن راه حلایی که برای هر مسئله پیدا می‌کردن و عمومی کنن تا برای بقیه سوالا هم جوابگو باشه. قدم‌های بعدی رو حدود 4000 سال پیش تمدن عجیب بابل برداشت. اسمش از شهری به نام بابل گرفته شده که در واقع بابئیل بوده، یعنی دروازه خدا. این تمدن قسمت‌هایی از ایران و عراق و سوریه رو شامل می‌شده، تو محدوده بین النهرین، بین دوتا نهر دجله و فرات. بابلی‌ها برای اداره امپراتوریشون نیاز شدیدی به کار با اعداد داشتن. برخلاف مصری‌ها که از پاپیروس استفاده می‌کردن، اینا محاسباتشون رو روی لوح‌های گلی انجام میدادن که دوام خیلی بیشتری داشت. برای همین از ریاضیاتشون اطلاعات کاملتری داریم. هرچند بیشتر لوح‌های گلی که پیدا کردیم در واقع مشق و تمرین بچه‌هایی بوده که در حال یادگیری ریاضی بودن. توی این لوح‌های گلی انواع مسائل ریاضی مربوط به مساحت شکل‌های مختلف دیده میشه و جواب خیلی‌هاشون هم کنارش به خط میخی نوشته شده. اما جالبترین تفاوت ریاضیات بابلی‌ها با مصری‌ها این بود که سیستمش 10 نبود. اجداد بابلی‌ها برای شمارش‌های ساده با یه دستشون بندهای 4 تا از انگشتاشون رو نشون میدادن که 4 تا 3 تا میشه 12 تا، با اون یکی دستشون هم به یکی از 5 تا انگشت اشاره میکردن، یعنی 5 تا 12 تا که میشد 60 تا. مثلا این حالت به معنی 3 تا 12 تا بود که میشه 36 تا به اضافه 5 که روی هم میشه 41. این روش شمارش باعث شد سیستم اعداد بابلی به شکل عجیبی بر مبنای 60 باشه، یعنی سکساجسیمال، برخلاف مصری‌ها که از 10 تا انگشتشون استفاده می‌کردن و مبناشون 10 یا دسیمال بود. بنابراین اعداد 1 تا 59 که با خط میخی به این صورت نوشته میشد، در واقع حکم همون 1 تا 9 ما رو داشت. بزرگترین مزیت سیستم شصتایی این بود که 60 به اعداد زیادی تقسیم پذیره که این محاسبات ریاضی رو خیلی راحت تر می کرد. مبنای 60 تو خیلی از پدیده‌های طبیعی هم بهتر جواب میده، مخصوصاً برای سنجش تاریخ و زمان. همین الان هم برای نمایش ساعت از این مبنا استفاده می کنیم. هر ساعت 60 دقیقه، هر دقیقه 60 ثانیه. البته حدود 200 سال پیش ساعت‌های 10 به طور رسمی تو فرانسه استفاده می‌شدن. یعنی به جای 12 تا 10 تا ساعت داشتیم که هر کدومش 100 دقیقه بود و هر دقیقه هم 100 ثانیه. ولی خب این روش هیچ وقت نتونست فراگیر بشه. سیستم اعداد بابلی نسبت به مصری‌ها یه مزیت دیگه هم داشت. ارزش مکانی داخلش تعریف شده بود. به عنوان مثال با 3 تا 1 به خط میخی عدد 3661 رو نشون میدادن. یعنی یه 3600 تا و یه 60 تا و یه یکی. ویژگی‌های ممتاز سیستم اعداد بابلی باعث شد تو محاسبات نجومی خیلی ماهر بشن. مثلا ماه گرفتگی‌ها رو میتونستن با دقت بالایی پیش بینی کنن. بابلی‌ها یه چیزی حدود 2000 سال تو ریاضیات و علوم دیگه پیشرو بودن، ولی مثل خیلی تمدن‌های دیگه کم کم وارد سراشیبی سقوط شدن. بعد از این نوبت یونانی‌ها بود که مثل بابلی‌ها علاقه خیلی زیادی به ریاضی داشتن. روش یونانی‌ها یکم متفاوت بود. همون حروف الفباشون رو یه خط کنارش میذاشتن و به عنوان عدد استفاده میکردن. اما با ارزش‌ترین کار یونانی‌ها این بود که به ما قدرت اثبات دادن. یعنی در مورد هر مسئله‌ای فرضیاتی رو در نظر میگرفتن، بعدش درست بودن اون موضوع رو اثبات میکردن. این روش اونقدر کارآمد بوده که بعد از 2000 سال هنوزم اعتبار خودش رو از دست نداده. شاید بشه گفت نقطه شروعش اثبات قضیه فیثاغورس بود، کاری که مصری‌ها و بابلی‌ها نتونستن انجام بدن.
فیثاغورس نشون داد اگه توان دوم یکی از اضلاع مثلث با مجموع توانهای دوم دو تا ضلع دیگه‌اش برابر باشه، این مثلث حتما یه زاویه 90 درجه داره. با این حال وقتی خواستن این قضیه رو در مورد مثلثی به کار ببرن که طول دو تا از ضلع‌هاش یک بود، به مشکل بزرگی برخوردن، چون اندازه وترش عددی میشد که هیچکس نمیتونست به صورت یک کسر بنویسدش، یعنی رادیکال 2. در واقع یه نوع جدیدی از اعداد پیدا کرده بودن که امروز ما بهشون میگیم اعداد گنگ یا مبهم. اینا رو وقتی به صورت اعشاری بنویسیم، رقم‌های بعد از ممیز هیچ وقت تموم نمیشن. فیثاغورسی‌ها نمیتونستن وجود عددی رو بپذیرن که هر چقدر به حساب کردنش ادامه میدیم به جایی نمیرسیم. بنابراین تصمیم گرفتن این موضوع رو به عنوان یه راز بین خودشون نگه دارن. اما یکیشون به نام هیپاسوس این قضیه رو فاش کرد و به جرم این خیانت تو دریا غرقش کردن. پیشرفت ریاضیدانای یونانی همچنان ادامه داشت و کنارش فلسفه هم حسابی جلو میرفت. حدود 380 سال قبل از میلاد، افلاطون یه مدرسه تو شهر آتن تأسیس کرد به نام آکادمی. معروفه که سردر این مدرسه نوشته بود هر کس هندسه نمیداند وارد نشود. تو بخش دیگه از امپراتوری یونان، یعنی شهر اسکندریه، اقلیدوس تمام پیشرفت‌های قبل از خودش رو منظم کرد و کتابی نوشت به نام اصول هندسه. این کتاب از چند تا اصل ساده شروع میکنه، مثل اینکه بین هر دو تا نقطه میشه یه خط راست کشید، بعدش میره سراغ مسائل پیچیده‌تر و فرمول‌های معرفی میکنه برای اندازه‌گیری مساحت و حجم شکل‌های دو بعدی و سه بعدی. کار اقلیدوس اونقدر خوب بود که این بخش از ریاضیات معروف شد به هندسه اقلیدوسی که هنوزم معتبره. بعد از اون ارشمیدس وارد شد. ارشمیدس دایره رو یه چند ضلعی در نظر گرفت که تعداد اضلاعش خیلی زیاده. اینجوری تونست مساحت دایره رو با دقت خوبی پیدا کنه. همین کمکش کرد اولین کاشف عدد پی هم باشه که بعضیا معتقدن مهمترین عدد ریاضیاته. معروفه که یه روز ارشمیدس دایره‌هایی روی شنهای ساحل کشیده بود و داشت بهشون فکر می‌کرد که توسط یه سرباز رومی به قتل میرسه. تا قرن اول میلادی رومی‌ها کم کم بخش بزرگی از امپراتوری یونان رو اشغال کرده بودند. این باعث شد تحت تاثیر ریاضیات پیشرفته یونانی‌ها قرار بگیرن و ازش استفاده کنن. اما خودشون نقش چندانی تو پیشرفت ریاضی نداشتن. سیستم اعداد رومی هنوزم بعضی جاها دیده میشه. عدد 1 رو با آی نشون میدادن، 5 رو با وی، 10 رو با ایکس، 50 و 100 و 500 و 1000 هم به ترتیب با ال و سی و دی و ام. با کنار هم چیدن این 7 رقم میتونستن اعداد مختلف رو بنویسن. مثلا اگه یه 1 قبل از 5 بذاریم میشه 4، ولی اگه بعدش بذاریم میشه 6. تو همین دوران تمدن چین هم داشت تو ریاضیات پیشرفت می‌کرد. چینی‌ها 220 سال قبل از میلاد برای جلوگیری از هجوم مغول‌ها و بقیه اقوام مهاجم شروع به ساخت دیوار بزرگ چین کردند. فاصله‌ها، ارتفاع، شیب دیوارها، مواد مصرفی، اینا همه نیاز به محاسبات با دقتی داشت. بنابراین چینی‌ها مجبور به حل مسائل مختلفی بودند که باعث توسعه ریاضیاتشون شد. برای کار با اعداد از چوب‌های بامبو شروع کردند. اعداد 1 تا 9 به این صورت با کنار هم چیدن این چوب‌ها نمایش داده می‌شد. چینی‌ها از سیستم 10 استفاده می‌کردند که ارزش مکانی هم داشت. مثلا برای نمایش عدد 125 کافی بود یه 1 و یه 2 یه 5 کنار هم قرار بدیم. بنابراین نظام اعداد چینی در واقع پایه‌گذار همین سیستم فعلیه که ما داریم استفاده می‌کنیم. چینی‌ها تو حل معادلات پیچیده هم توانایی زیادی داشتن. با یه مثال خیلی ساده روش این کارشون رو توضیح میدم. فرض کنید من یه ترازو دارم با وزنه‌های 100 گرمی و 150 گرمی. با همینا میخوام ببینم وزن یه دونه سیب چقدره، وزن یه پرتقال چقدره. با وزنه اول حالتهای مختلف رو تست میکنم، میبینم 2 تا سیب و یه پرتقال روی هم میشن 100 گرم. از اون طرف میبینم یه سیب و 3 تا پرتقالم میشن 150 گرم. حالا میام تعدادشون رو 2 برابر میکنم، یعنی 2 تا سیب دارم و 6 تا پرتقال که روی هم میشن 300 گرم. بعدش اون حالت اول رو از این کم میکنم، یعنی 2 تا از سیب ها و یکی از پرتقالا رو بر میدارم، از وزنش هم 100 گرم کم میکنم. اینجوری سیبا حذف میشن. در نتیجه 5 تا پرتقال میشه 200 گرم، یعنی وزن هر پرتقال 40 گرمه که همین نشون میده وزن هر سیب هم 30 گرمه.
چینی‌ها با همین روش میتونستن معادلات پیچیده‌تر هم حل کنن، اما هر معادله یه جور حل میشد. راه مشخصی پیدا نکرده بودن که برای همشون جواب بده. این پیشرفت تو قرن‌های بعدی اتفاق افتاد. تمام دستگاه‌های اعداد مصری و بابلی و یونانی و چینی که تا اینجا بررسی کردیم یه مشکل اساسی داشتن: نبود عدد صفر. برای نمایش هیچ توی محاسباتشون یه جای خالی نشون میدادن که این همون مفهوم صفر رو داشت، ولی یه عدد مشخص نبود که بتونیم کنار بقیه اعداد ازش استفاده کنیم. این باعث پیچیده شدن محاسبات ریاضی میشد. افرادی که این مشکل رو حل کردن هندی‌ها بودن. قدیمی‌ترین سندی که برای عدد صفر داریم یه حکاکی داخل معبد چاتوربوج هنده که یه چیزی حدود 1100 سال پیش ساخته شده. هندی‌ها صفر رو از یه فضای خالی تبدیل کردن به یه عدد منطقی که قابل شمارش بود. این یه انقلاب تو ریاضیات بود که کار با اعداد خیلی بزرگ و راحت‌تر می‌کرد. برهماگوپتا، ریاضیدان هندی قرن‌های 6 و 7 میلادی، به احتمال زیاد اولین کسی بوده که صفر رو داخل محاسباتش وارد کرده. چند تا قانون ساده برای کار با صفر تعیین کرد که تا همین امروز هم معتبرن. یک به اضافه صفر یا منهای صفر میشه همون یک ضرب در صفر هم میشه صفر. ولی وقتی سعی کرد یک رو تقسیم بر صفر کنه به مشکل برخورد. چون تقسیم 1 بر 0 به این معنیه که باید یه عددی پیدا کنیم که وقتی در 0 ضرب میشه جوابش بشه 1، در حالی که هر عددی که ضرب در 0 بشه جوابش قطعاً 0. یه راه ساده اینه که بگیم تقسیم بر 0 تعریف نشده است. اصلا نمیشه ازش صحبت کرد. قرن 12 یه ریاضیدان هندی دیگه به نام باسکارای دوم به این نتیجه رسید که راه حل این مشکل مفهومیه به نام بی‌نهایت. استدلالش به این صورت بود: فرض کنید من یه تیکه نون دارم که از وسط نصفش میکنم. اینجا در واقع من 1 رو تقسیم بر نیم یا 1/2 کردم که جوابش میشه 2. حالا به جای 2 قسمت 3 قسمتش میکنم. پس 1 تقسیم بر 1/3 میشه 3. تقسیم بر 1/4 میشه 4. تقسیم بر 1/5 میشه 5. بنابراین هر چقدر این کسری که بهش تقسیم میکنم کوچیکتر میشه، تعداد قسمت ها بیشتر میشه. اگه خیلی ادامه بدم این کسر اونقدر کوچیک میشه که نزدیک میشه به 0. اصطلاحاً میگن میل میکنه به سمت 0. اینجوری تعداد قسمت ها هم دائما بزرگتر میشه و میل میکنه به سمت بی‌نهایت. برای همین باسکارا معتقد بود 1 تقسیم بر 0 میشه بی‌نهایت. البته بی‌نهایت خیلی قبلتر از این توسط یونانی ها بررسی شده بود، ولی بیشتر به عنوان یه مفهوم فلسفی. ادامه تلاش هندی‌ها برای کار با صفر باعث شد به یه نوع جدیدی از اعداد برسن. 4/4 میشه 0. اما 4/5 چطور؟ اولش به نظر می اومد جواب اینم 0 میشه. اما هندی‌ها اعداد منفی رو معرفی کردن که بهش میگفتن بدهی. اگه من 4 تا سیب داشته باشم و بخوام 5 تاشو بردارم، یه دونه بدهکار میشم. 4/5 میشه -1. اینجوری خط اعداد که از 0 تا بی‌نهایت ادامه داشت 2 برابر شد. اون طرفش هم از 0 تا -بی‌نهایت ادامه پیدا کرد. یه کار دیگه که هندی‌ها انجام دادن توسعه مثلثات بود. مثلثات که اولین بار توسط یونانی‌ها ابداع شد، یه شاخه از ریاضیاته که شبیه دیکشنری عمل میکنه. هندسه رو ترجمه میکنه به اعداد، اعداد رو ترجمه میکنه به هندسه. مثلثات همونطور که اسمش نشون میده، مبنای اصلیش مثلث‌های قائم الزاویه هستن. به عنوان نمونه این مثلث رو در نظر بگیرید که اندازه این زاویه‌اش مثلا تتاست. حالا این تتا میتونه 30 درجه باشه، 40 درجه یا هر مقدار دیگه‌ای. 4 تا تابع یا معادله خیلی راحت برای این زاویه تعریف میکنیم. سینوس زاویه تتا میشه اندازه ضلع روبروش تقسیم بر اندازه وتر. کوسینوسش میشه ضلع مجاورش تقسیم بر وتر. تانژانت تتا میشه ضلع مقابل تقسیم بر مجاور. کوتانژانت تتا هم میشه اندازه ضلع مجاور تقسیم بر مقابل. پس با این 4 تا میتونیم یه مثلث قائم الزاویه رو تبدیل کنیم به چند تا عدد یا برعکس. ستاره‌شناسای هندی با استفاده از مثلثات تونستن بفهمن فاصله زمین تا خورشید 400 برابر فاصله زمین تا ماهه. روش کارشون به این صورت بود که وقتی ماه دقیقاً به صورت نیمه تو آسمون دیده میشه، زمین و خورشید و ماه با همدیگه یه مثلث قائم الزاویه میسازن.
حالا تو همین وضعیت کافیه زاویه‌ای که پرتوهای خورشید با سطح زمین میسازن و اندازه‌گیری کنیم. هندی‌ها مقدار این زاویه رو 1/7 درجه به دست آوردن. چون این دوتا خط با هم موازیان، پس این زاویه مثلث هم میشه 1/7 درجه. الان کافیه از مثلثات استفاده کنیم. سینوس 1/7 درجه میشه فاصله ماه تا زمین تقسیم بر فاصله خورشید تا زمین. از طرفی با یه مثلث کوچکتر روی کاغذ میتونیم بفهمیم که مقدار سینوس 1/7 دقیقاً چقدره. اینجوری به راحتی معلوم میشه فاصله زمین تا خورشید 400 برابر فاصله زمین تا ماهه، بدون اینکه نیاز باشه از اینجا تا ماه یا خورشید سفر کنیم. این قدرت ریاضی و مثلثاته. هندی‌ها از این روش‌ها برای اندازه‌گیری‌های نجومی خیلی پیچیده‌تر هم استفاده کردن. مقصد بعدیمون دوباره خاورمیانه است. بعد از گسترش اسلام، منصور خلیفه عباسی حدود سال 762 میلادی شهر بغداد رو به عنوان پایتخت خلافت اسلامی انتخاب کرد. همون زمان یک کتابخونه و مدرسه داخل این شهر تأسیس شد به نام بیت الحکمه یا خانه خرد. این مؤسسه خیلی زود تبدیل شد به بزرگترین مرکز علمی کل جهان، طوری که از اروپا و آفریقا و آسیا برای تحصیل به خانه خرد می‌رفتن. یکی از مهمترین کارهایی که تو این مرکز انجام میشد ترجمه آثار قبلی بود. کتابای قدیمی که به یونانی و سوریانی و سانسکریت و بقیه زبانهای باستانی نوشته شده بود از سراسر جهان جمع‌آوری میشد و به عربی ترجمه میکردن. مخصوصاً کتابایی که توسط ریاضیدان‌ها و فیلسوفای یونانی نوشته شده بود. خانه خرد حدود 5 قرن مرکز علم جهان بود تا اینکه 800 سال پیش با حمله مغول‌ها شهر بغداد سقوط کرد. مغول‌ها خانه خرد رو نابود کردن و کتاباش هم یا آتیش زدن یا انداختن داخل رود دجله. دوران طلایی این تمدن در زمینه علم و دانش از همین زمان رفت به سمت سقوط. دانشمندای خانه خرد غیر از کار ترجمه خودشون هم نقش خیلی بزرگی تو پیشرفت علوم مختلف داشتن. یه دوره زمانی مدیریت این مرکز در اختیار محمد خوارزمی، دانشمند بزرگ ایرانی بود. خوارزمی در حین ترجمه ها متوجه شد سیستم اعداد هندی یا هندو برای کار با مسائل ریاضی و انجام محاسبات به شدت کارآمدتر از روش‌های دیگه است. برای همین تو کتاباش از این سیستم استفاده کرد و یه مقدار بهبودش داد. آثار خوارزمی اونقدر تاثیرگذار بود که این روش به سرعت تو تمام سرزمین‌های اسلامی رواج پیدا کرد و معروف شد به سیستم اعداد هندو عربی. لئوناردو فیبوناچی، ریاضیدان ایتالیایی که اون زمان داخل خانه خرد بغداد تحصیل می‌کرد، این اعداد رو با خودش به اروپا برد و سعی کرد متقاعدشون کنه که از سیستم اعداد رومی خیلی بهتر کار می‌کنه. تا مدت زیادی اروپاییان نسبت به این اعداد بدبین بودن. فکر می‌کردن بیش از حد ساده است، قابل اطمینان نیست. حتی تو بعضی شهرها استفاده از اعداد هندو عربی تا یه مدتی ممنوع بود. ولی در نهایت این سیستم اونقدر خوب کار می‌کرد که کل اروپا رو گرفت و اعداد رومی کم کم از بین رفت. چیزی که امروز تو فارسی و عربی استفاده میشه هم ریشش از همون اعداد هندی گرفته شده. خوارزمی یه خدمت خیلی بزرگ دیگه هم انجام داد. یه شاخه جدیدی از ریاضیات ایجاد کرد به نام جبر. اون مسئله وزن سیب‌ها و پرتقال‌ها که چند دقیقه پیش گفتم و دوباره در نظر بگیرید. فرض کنید هر سیب رو با یه حرف X نشون بدیم، هر پرتقال هم با یه حرف Y. 2 تا سیب با یه پرتقال میشه 100 گرم. پس می‌نویسیم 2x به اضافه y مساوی است با 100. یه سیب و 3 تا پرتقال هم میشه 150 گرم. پس x به اضافه 3y مساوی است با 150. حالا کافیه معادله پایینی رو ضرب در -2 کنیم، بعدش با هم جمعشون کنیم. x ها از بین میرن، در نتیجه 5 تا y میشه 200. پس وزن هر پرتقال 40 گرم و هر سیب 30 گرم. اسم این روش جبره، یعنی فرضیات مسئله رو به شکل معادلات ریاضی می‌نویسیم، بعدش با روش‌های مشخصی این معادلات رو حل می‌کنیم. استفاده از تکنیک‌های جبر اونقدر مفید بود که به سرعت تو کل دنیا رایج شد. کتاب خوارزمی که اسمش بود الجبر و المقابله به زبان‌های مختلف ترجمه شد و همین الان هم تو خیلی زبان‌ها مثل انگلیسی به این شاخه از ریاضیات میگن الجبرا که از اسم همین کتاب گرفته شده.
در واقع کار بزرگ خوارزمی ایجاد یه روال منطقی بود که به مسئله خاصی محدود نمیشد. برای اعداد مختلف و حالتهای مختلف جواب میداد. شبیه الگوریتم‌های کامپیوتری. الگوریتم‌ها یه سری دستورات پشت سر همن که شما ورودی دلخواهو بهش میدی، خروجی رو تحویل میگیری. اصلا کلمه الگوریتم همونطور که خیلی از شما میدونید از اسم خوارزمی گرفته شده. با ترجمه کتاباش به زبان‌های اروپایی، الخوارزمی تبدیل شده به الگوریتمی و الگوریتمی و بعدش هم الگوریتم. بعد از زوال تمدن اسلامی، حالا اروپایی‌ها زبان جدید جبر و سیستم قدرتمند اعداد هندو عربی رو در اختیار داشتن. وقتش بود که ریاضیدانای بزرگی روی شونه افراد قبلی بایستن و سهم خودشون رو تو پیشرفت ریاضی بپردازن. تا قرن 17 هندسه مربوط به شکلایی که تو فضا و زمان ثابتن به جاهای خوبی رسیده بود. بنابراین یه رقابتی برای بررسی ریاضیات اجسام متحرک ایجاد شد. رن دکارت، فیلسوف و ریاضیدان فرانسوی، تو این زمینه پرچمدار بود. دکارت 2 خط اعداد که از منفی بی‌نهایت تا مثبت بی‌نهایت کشیده شده بودن و به همدیگه عمود کرد. خط افقی معروف به محور طولها یا X، خط عمودی هم معروف به محور عرضها یا Y. حالا هر نقطه‌ای که روی این صفحه باشه رو میتونیم با 2 عدد نشون بدیم. به این سیستم میگن دستگاه مختصات دکارتی. حالا اگه 3 نقطه داشته باشیم در واقع 3 جفت مختصات داریم که نشون دهنده یه مثلثن. پس این روش اجازه میده شکل‌های هندسی رو تبدیل کنیم به اعداد یا برعکس. اما نکته جالبترش اینه که با این سیستم میتونیم حرکت‌های مختلف هم فرمول بندی کنیم. مثلا این نقطه داره روی دایره میچرخه با شعاع R، بنابراین مختصاتش دائما در حال تغییره. استفاده از مثلث قائم الزاویه نشون میده تو هر حالتی مقدار xش به توان 2 به اضافه مقدار yش به توان 2 برابر با شعاع دایره به توان 2. پس حرکت این نقطه یا در واقع دایره رو میتونیم با این معادله نشون بدیم. کار بزرگ دکارت باعث شد 2 از شاخه‌های ریاضی یعنی هندسه و جبر با هم متحد بشن. از این به بعد شکل‌های مختلف هندسی رو میتونستیم به صورت معادلات جبری بیان کنیم. حتی برای ابعاد بالاتر هم قابل استفاده است. مثلا برای فضای سه‌بعدی کافیه یه محور دیگه به این سیستم اضافه کنیم به نام محور ارتفاع تا بتونیم کره، استوانه، هرم همه رو به صورت فرمول‌های جبری بنویسیم. انقلاب بزرگ بعدی توسط نیوتن و لایبنیتز اتفاق افتاد. فرض کنید یه جسمی داریم که حرکتش تو دستگاه مختصات به این صورته. شاخه‌ای از ریاضیات به نام حساب دیفرانسیل با ابزارهای مخصوصی که داره مثل مشتق میتونه به ما بگه که تو هر لحظه‌ای مقدار وایش نسبت به ایکسش چطور تغییر میکنه، با چه نرخی. یه شاخه دیگه هم داریم به نام حساب انتگرال که میتونه مساحت و حجم شکل‌های مختلف رو برای ما محاسبه کنه. این 2 کاملا مرتبطن. به جفتشون با هم میگیم حساب دیفرانسیل و انتگرال یا به طور خلاصه حسابان. هسته اصلی ریاضیات مدرن همین حسابانه. تو همه چیز کاربرد داره. از معاملات مالی و زیستشناسی گرفته تا فیزیک و نجوم. بین نیوتن و لایبنیتز چندین سال دعوا بود سر اینکه اولین بار کی این شاخه از ریاضیات رو کشف کرده. در نهایت به این نتیجه رسیدن که هر دوشون به طور مستقل پیداش کردن. نیوتن زودتر کشفش کرده ولی لایبنیتز زودتر منتشرش کرده. اما ریاضی هم مثل خیلی علوم دیگه هرچی جلوتر رفتیم عجیبتر و پیچیده‌تر شد. تا قبل از این ریاضیدان‌ها فکر می‌کردن هندسه اقلیدوسی که از مصر و یونان و خاورمیانه شروع شد و توسط اروپایی‌ها پیشرفت کرد تنها هندسه‌ایه که میتونه وجود داشته باشه. هندسه اقلیدوسی رو فضای تخت کار میکنه. اما کم کم ریاضیدانایی مثل گاوس و برنهارد ریمان این موضوع رو زیر سوال بردن و هندسه‌های نااقلیدوسی رو معرفی کردن. این خودش انواع مختلفی داشت مثل هندسه حضلولوی و هندسه بیضوی. تو هندسه حضلولوی فاصله بین 2 خط موازی همیشه یکسان نیست. به مرور زمان بیشتر و بیشتر میشه. جمع زاویه‌های داخلی مثلث هم از 180 درجه کمتره. هندسه بیضوی تقریباً برعکس این میشه. یعنی 2 خط موازی تو این سیستم همدیگر رو قطع میکنن.
فضای مسطح اقلیدوسی که از قدیم تو ذهن ما شکل گرفته فقط یکی از انواع فضاست. ریاضیات اجازه میده انواع هندسه‌های دیگه هم وجود داشته باشن. چند دهه بعد اینشتین از همین ریاضیات پیچیده استفاده کرد برای اثبات نظریه نسبیت. راستی حالا که صحبت از اینشتین شد، باید بگم تو ویدیوی قبلی که در مورد کرمچاله بود این عکس رو نشون دادم که روزن ایستاده کنار اینشتین، ولی از کامنت یکی از اعضای کانال متوجه شدم این شخص در واقع یه معمار سوئیسیه به نام لوکوربوزیه. لازم بود اینجا اصلاحش کنم. با بررسی تاریخ ریاضی به یه نکته خیلی مهم میرسیم. اینکه ریاضیاتی که امروز بعد از گذشت هزاران سال بهش رسیدیم یه چیز مطلق نیست. اگه ما 12 تا انگشت داشتیم، شاید الان مبنای شمارشمون 12 بود و ریاضیاتمون نسبت به امروز متفاوت میشد. اگه به جای اعداد هندی اعداد بابلی توسعه پیدا میکرد، الان به جای 1 تا 10 1 تا 59 داشتیم. کی میدونه، شاید هم یه گوشه‌ای از این دنیا موجوداتی باشن که مثل کامپیوترهای ما از مبنای 2 استفاده میکنن، یعنی فقط یه 0 دارن و یه 1. پس وقتی میگیم ریاضی زبان جهان هستیه، منظورمون اون منطق پشت ریاضیاته، نه اعدادی که خودمون طراحیشون کردیم. منطق ریاضی اینه که 2 به اضافه 2 حتما میشه 4. دیگه اهمیتی نداره مبنای شمارش ما چند باشه و اعدادمون رو چطور نمایش بدیم.